در این قسمت از آموزش بعد از اینکه ما یک سری از ابزارهای محیط نرم افزار اتوکد رو یاد گرفتیم، میریم سراغ ابزارهای دیگه‌ای که وجود داره و میخوایم مقداری با این ابزارها آشنا بشیم. دقت کنید که ما فقط داریم در حد آشنایی با این نرم افزارها کار میکنیم. به مرور زمان ابزارهای پرکاربرد رو با هم دیگه داخل آموزش بررسی میکنیم و کاربرد اصلی این ابزارها رو ما متوجه میشیم. پس بریم سراغ بخش بعدی و میخوایم با محیط نرم افزار بیشتر آشنا بشیم. این قسمت شطرنجی که محیط اصلی نرم افزار اتوکد هست که ما میتونیم بیایم و رنگ این قسمت رو تغییر بدیم. برای اینکه ما رنگش رو تغییر بدیم میتونیم از قسمت آپشنز بیایم و در این قسمت دیسپلی رو انتخاب کنیم. اگه ما قسمت اول یعنی کالر ترم رو انتخاب کنیم، دو حالت بیشتر نداریم. یه دونه حالت روشن هست و یه دونه حالت تیره. حالت تیره همین حالتی هست که در قسمت بالا دارید مشاهده میکنید. قسمت کالر ترمز فقط مربوط میشه به ابزارها و این قسمت بالا و این قسمت پایین که به رنگ مشکی هستش. اگه بخوایم پس زمینه حالا محیط کاریمون رو عوض کنیم، از این قسمت کالرز رو انتخاب میکنیم و حالا ما حالت بلک رو انتخاب کردیم، میتونیم حالت قرمز رو انتخاب کنیم. همونطور که میبینید محیط نرم افزار به رنگ قرمز در اومد. حالا میتونیم رنگ مثلا سبز رو انتخاب کنیم. رنگ های مختلفی رو میتونیم در این قسمت انتخاب کنیم و رنگ مورد نظر انتخاب میشه. حالا من رنگ پیش‌فرض مشکی رو انتخاب میکنم، یا اینکه در این قسمت لایت رو انتخاب میکنیم، اوکی رو میزنم. همونطور که مشاهده میکنید رنگ این قسمت و این قسمت پایین تغییر میکنه و روشن میشه. حالا دست ما هست که کدوم تم رو انتخاب کنیم و من همین تم پیش‌فرض مشکی رنگ رو انتخاب میکنم، چرا که با این تم راحت تر هستم و تم جالبی هم هستش. بعد از اینکه ما حالا تنظیمات مربوط به صفحه نمایش رو یاد گرفتیم، میریم سراغ قسمت کامنت و میخوایم این قسمت رو با هم دیگه بررسی کنیم. در قسمت کامنت ما میتونیم بیایم و دستورات مختلفمون رو بنویسیم، سرچ کنیم و ابزارها رو در این قسمت روشن کنیم. پس یکی از اصلی ترین مواردی که داخل نرم افزار اتوکد وجود داره همین زبان کامنت هست که ما میتونیم بیایم و در این قسمت ابزارها رو روشن کنیم و ازشون استفاده کنیم. پس اصلی ترین روش دسترسی به ابزارها همین قسمت هست که دارید مشاهده میکنید که ما میتونیم بیایم و جابجاش کنیم و در موقعیت دلخواه خودمون رو بیایم و قرار بدیم. این قسمت رو بگیریم و جابجاش کنیم، میتونیم در هر ناحیه‌ای که خواستیم رو قرار بدیم. مثلا در این قسمت در وسط صفحه کاریمون یا همون جای پیش‌فرض خودش میتونیم قرار بدیم و ازش استفاده کنیم. پس قسمت کامنت هم مربوط میشه به فراخوانی ابزارهای نرم افزار اتوکد و خیلی برای ما کاربرد داره. این قسمت رو ما یاد گرفتیم. بخش بعدی نحوه نمایش دید هست که الان ما داریم از قسمت تاپ صفحه کاریمون رو مشاهده میکنیم که X و Y در این قسمت دیده میشه و ما تاپ رو داریم در این قسمت مشاهده میکنیم که من روی تاپ بزنم الان میاد زوم میکنه و مختصات ما هم در این قسمت قرار میگیره. ما میتونیم صفحه کاریمون رو بچرخونیم. الان صفحه Z و Y در این قسمت دیده میشه و حالا ما میتونیم بیایم دوباره این دوران رو انجام بدیم. به این صورت محورها رو بچرخونیم و محور مورد نظر خودمون رو داشته باشیم. به این صورت الان محور رو ما عوض کردیم و در این قسمت مشاهده میکنید که دیگه ما تاپ رو نداریم و داریم قسمت باتم رو مشاهده میکنیم که از پایین داریم به شکلمون نگاه میکنیم. همونطور که مشاهده میکنید این باتم هستش که به این صورت قرار گرفته و ما میتونیم حالا نمای مورد نظر خودمون رو در این قسمت انتخاب کنیم. من تاپ رو انتخاب میکنم. به این صورت نمای تاپ رو داریم مشاهده میکنیم. پس این قسمت مهمی هستش که ما میتونیم ازش استفاده کنیم و به صورت سه‌بعدی هم میتونیم
شکلمون رو مشاهده کنیم و من در این قسمت تاپ رو بزنم، میاد از نمای بالا به شکلمون نگاه میکنه و شکل رو به این صورت نمایش میده. ما در این قسمت ابزارهای مربوط به زوم رو داریم که حالا میتونیم با موسمون هم کار زوم کردن رو انجام بدیم. دکمه اسکرول موسمون رو که فشار بدیم میتونیم داخل فضای کاری جابجا بشیم و پن برای ما فعال میشه، یا اینکه میتونیم پن رو به این صورت خودمون فعالش کنیم و اونو غیر فعال کنیم، یعنی اگزیت رو که بزنیم دوباره از حالت پن خارج میشه. یا اینکه میتونیم ما در این قسمت بیایم و روی صفحه کاریمون زوم کنیم، مثلا به این صورت داخل اون محدوده‌ای که ما باز میکنیم زوم میکنیم و میتونیم شکل مورد نظر رو مشاهده کنیم. حالا به مرور زمان ما با این ابزارهایی که در این قسمت مشاهده میکنید بیشتر آشنا میشیم. پس یک سری از ابزارهای پرکاربردی هست که در اختیار ما قرار گرفته و میتونیم ازش استفاده کنیم. ما با ابزارهای نرم افزار اتوکد و با محیط نرم افزار اتوکد آشنا شدیم. به مرور زمان با قسمت انتهایی صفحه آشنا میشیم، با ابزارهایی که در این قسمت وجود داره به مرور زمان آشنا میشیم و کاربرد این ابزارها رو با هم دیگه یاد میگیریم. پس برای اینکه وارد قسمت تنظیمات بشیم از قسمت آپشن این کار رو انجام میدیم، یا اینکه میتونیم آپ رو انتخاب کنیم در این قسمت و اینتر رو که بزنیم وارد بخش تنظیمات میشیم که قسمت‌های مهم پنجره تنظیمات رو هم به مرور زمان با هم دیگه بررسی می‌کنیم. پس دیگه کم کم وارد آموزش میشیم و می‌خوایم آموزش نرم افزار اتوکد رو به صورت حرفه‌ای آغاز کنیم.